این روزها خبرهای دردناکی از ضرب و شتم رامین حسین پناهی و انتقال اون به بند معتادین و قاتلین منتشر شده. این موضوع از توطئه جدید حکومت آخوندها برای حذف فیزیکی رامین خبر میده. کاربران فضای مجازی با هشتگ رامین حسین پناهی در اعتراض به این اعمال شنیع و حمایت از این زندانی سیاسی اینطور گفتند: در حسرت فردای تو تقویم رو پر می کنم. هر روز این تنهایی را فردا تصور می کنم. همسنگ این روزای من حتی شب هم تاریک نیست. اینجا بجز دوری تو چیزی به من نزدیک نیست. انصاف نیست یک بار به دنیا آمدن و این همه مردن، والله که انصاف نیست. یک بار دیگر در پاسخ به این سوال بگوییم که رامین حسین پناهی هرگز در ایران مسلح نبوده. این عکس ها مربوط به کردستان عراق و جنگ با داعش است. همه می دانند که احزاب کرد بر علیه داعش می جنگند و اصولا اگر این طور نبود، موصل تا به حال در دست داعش بود. عطر تو دارد این هوا، سر به هواترین منم. جان رامین حسین پناهی در خطر است. هر لحظه ممکن است اعدام شود. صدای او باشیم. سخن گفتن از عشق چه زیباست، اما برای زندگی می نویسم. رامین حسین پناهی زندگی است. زندگی را اعدامش نکنید. برای کسی که تمام عشقش ایران بود. پس برای عشق می نویسم. همراه شو عزیز، کین درد مشترک هرگز جدا جدا درمان نمی شود. فرق من و زندانبانم را می دانی؟ زمانی که پنجره کوچک سلولم را باز می کند، او تاریکی و غم را می بیند و من روشنایی و امید را. ولی آنقدر مشتاقم که از خاک گلویم سوتکی سازد به دست تفلک گستاخ و بازیگوش و او یک ریز و پی در پی دم گرم خودش را در گلویم سخت بفشارد، بدینسان بشکند دائم سکوت مرگبارم را. من عصبانی هستم از این حکومتی که 40 سال فقط زندگی رو کشت و مرگ و نیستی رو برای این سرزمین به احمقانا بود. این بار کاربران توییتر با هشتگ من عصبانی هستم از دردهای 40 ساله گفتند. فریاد بزنید و بگید من یک انسانم. لعنت به شما، زندگی من ارزش داره. بیاید تو کوچه و خیابون فریاد بزنید من عصبانی هستم. نذارید جمهوری اسلامی عمرتون رو بی‌وقفه بسوزونه. من به خاطر تک تک ثانیه هایی که میشد ازش لذت ببرم ولی نذاشتید از شما عصبانی هستم. من عصبانی هستم به خاطر وضعیت سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، معیشتی، به خاطر بیبرقی، بیابی، به خاطر فریب 40 ساله، به خاطر اسارت. ایران آزاد و آباد به زندان ویرانه‌ای تبدیل شد. مرگ جانشین زندگی شد، یأس به جای امید نشست و من مرد. من عصبانی هستم به خاطر شغلی که نیست، نانی که نیست، آبی که نیست، هوایی که نیست، آرامشی که نیست، امیدی که نیست و ظلمی که هست، فقری که هست، دردی که هست، ترسی که هست. به خاطر هزاران هست و نیست عصبانی هستم. تمام جوانیم، شادابیم، سرخی خون تنم را نوشیدن، خاک بر رویای من پاشیدن، آری من عصبانی هستم. کاش میشد کل مافیای حکومت اسلامی رو یه جا جمع کرد. دوست داشتم تمام وجودم رو میذاشتم روی یه فریاد از خشم بر سرشون از ظلمی که کردند و میکنن. کاش تک تک مردم خشمشون رو فریاد کنن. همه رنج دیده ها، نفرین ابدی بر شما که ایران رو ویران کردید.